سلام، من آرش سقایی هستم و تو این ویدیو میخوام در رابطه با ویدیوی تایم لپس و کلا ساخت ویدیوی تایم لپس و چه مواردی رو باید توی ساخت این ویدیو رعایت بکنین رو بهتون توضیح بدم. تا آخر ویدیو با من همراه باشید. با انواع ویدیوی تایم لپس احتمالاً آشنا هستین و ویدیوهایی دیدین که به عنوان مثلا داره آسمون رو نشون میده و مثلا 5 ساعت یا 10 ساعت فیلم برداری از آسمون رو تند کرده و توی مثلا 30 ثانیه داره به نمایش در میاره. یا حتی فیلم برداری از اتوبان ها یا رشد یک گیاه که هر کدوم از اینا سبکی از ویدیوهای تایم لپس هستش. توی این ویدیوی تایم لپسی که من برای یکی از مجموعه ها درست کردم، برای استفاده دادن، برای نشون دادن در واقع سوژه، من سعی کردم از آسمون کمک بگیرم و اصطلاحاً سبک آسترو استفاده کردم. حتما حواستون باشه که برای اینکه بخواید تایم لپس بگیریم مخصوصا به این شکل، حداقل 10 تا 15 دقیقه نیاز هست. باز نیازمند این هستی که شما ببینید محیط چقدر نیاز داره تا تغییراتش، چقدر زمان نیاز داره که تا بخواید تغییراتش رو در واقع مخاطب نشون بدید. ممکنه یک ویدیویی مثلا با 2 دقیقه اون تغییرات مطلوب رو داشته باشه، بخواید تندش بکنید. یک سوژه هستش که اطراف زیاد المان خاصی نداره و شما مجبورین که به عنوان مثال 2 ساعت 3 ساعت بگیرین ویدیو رو و بعد تندش کنین و بعدش توی اون 2 ساعت اون تغییرات مورد نظر انجام میشه تا مخاطب بفهمه که سبک ویدیو در واقع چی هستش. یکی از چالش‌هایی که من تو این ویدیو داشتم این که باید با گوشی فیلم برداری می‌کردم و تایم لپس درست می‌کردم. و سوژه‌ای هم که قرار بود ما تو این در واقع سبک ویدیو نمایش بدیم، یک مدرسه با یک سری امکانات بود که قرار بود در واقع به این شکل، یعنی با سبک ویدیوی تایم لپس به نمایش در بیاد. بعضی از قسمت‌های در واقع ساخت این ویدیو که حالا میتونه نمای ساخت اون باشه یا یک سری امکانات در واقع که داخل این مجموعه هست رو بخوام نمایش بدیم، شاید با تایم لپس در بیاد، مثل حرکت دانش آموزا، مثل خود نمای آسمون، نمای ساختمون که آسمون در واقع ابراش داره حرکت میکنه، یا مثل مجموعه ورزشی که داخلش داره، یا اینجور در واقع اتفاقاتی که داخل مدرسه میفته قابل انجامه. ولی یک سری از در واقع اتفاقاتی که داخل مدرسه داره میفته با تایم لپس قابل نمایش نیست. من مجبور بودم که از تایم لپس و یک سری سکانس های آروم در کنار هم استفاده کنم تا بتونم اون ویدیوی مورد نظر رو در واقع در انتها به دست بیارم. یک مورد اصلی تو بخش تایم لپس این هستش که ما چه موسیقی قرار استفاده کنیم. حالا توی این سبک ویدیو که من قرار بود اول یک تند باشه، بعد آروم، بعد تند آروم و آخرش هم دوباره با تند شدن ویدیو تموم بشه، من بعد یک موسیقی انتخاب میکردم که این بالا پایینه رو اصطلاحاً داشته باشه تا بتونم در واقع با همدیگه سینکش کنم ویدیوها رو و موزیک رو و اون در واقع جذابیت لازم رو توی ویدیو ایجاد بکنم. جاهای مختلف و مکانهای مختلفی توی مدرسه من شروع به فیلم برداری کردم، ولی یک مورد مهم این هستش که ما باید در واقع ویدیوها رو طوری بچینیم که با هم یکم همخونی داشته باشه. به عنوان مثال یک دفعه از سر کلاس درس نمیتونیم یهو بپریم توی مجموعه ورزشی. به خاطر همین ما نیازمندی هستیم که تعداد ویدیوهای زیادی بگیریم تا ببینیم کدوم ها بیشتر با هم مچ هستن و با هم همخونی دارن و اینا رو کنار هم بچینیم تا اون چیزی که مد نظرمون هست در بیاد. مورد بعدی که توی این ویدیو باید حتما در واقع در نظر داشته باشید تنظیمات رنگی هستش. جایی هست نور زیاده، جایی هست نور کمه داخل سالونه و جاهای مختلف. ما باید سعی کنیم تنظیمات رنگی به شکلی در بیاریم یا یک تنظیم رنگی کلی رو برای در واقع این ویدیو اجرا کنیم که بتونیم تقریبا، نه بخوام کامل، چون به هر حال باید اصلا مختلف باشه، تنظیمات رنگی باید یا اختلافات رنگی باید متفاوت باشه، ولی ما تنظیمات رنگیمون رو باید به شکلی تقریبا در بیاریم که همه ویدیوها تا حدود زیادی از لحاظ رنگی به هم مرتبط باشن. اینطوری نباشه که توی یک ویدیو تمایلات رنگی به سمت آبی خیلی زیادتره، توی ویدیو به سمت قرمز و اصلا اینا اگه بخوام کنار هم قرار بدیم به هم نمیخورن. مورد بعدی هم این بود که ما چه زاویه‌هایی رو برای در واقع نشون دادن اون سوژه‌مون در نظر بگیریم که در واقع اون چیزی که مد نظرمون هست، اون تایم لپسی که مد نظرمون هست، اون سوژه هایی که قراره حرکت کنن و ما از رو حرکت اون رو بفهمیم ویدیو تایم لپس هستش، کاملا در واقع توی اون ویدیو بیانگر این قضیه باشه. به خاطر همین ما چندین زاویه رو تست کردیم روی پشت بون‌های مختلف، از پایین از بالای ساختمون کامل امتحان کردیم که ببینیم در واقع کدوم محسوس‌تر هست و مناسب‌تر در واقع برای این سبک ویدیومون هستش. توی تایم لپس ها معمولا از ترانزیشن های کمی استفاده میکنم، ولی اون چیزی که خیلی مرسوم هستش و
استفاده میکنم توی ویدیوهای تایم لپس به عنوان در واقع ترانزیشن یا افکتای روی ویدیو این هستش که به عنوان مثال یک ویدیویی گرفتین در واقع در سایز 1920 x 1080 ولی میخواین نشون بدین اگه کیفیتش بالا باشه میخواین نشون بدین یه قسمت کوچیکی از حالا اون سوژه رو نشون میدین و پوزیشنش رو تعریف میکنین که آخر نمایشش برسه به اینجا. یعنی یه همچین افکتایی معمولا استفاده میشه، خیلی در واقع مرسوم نیستش که بخواید از ترانزیشن‌های خیلی در واقع حرکتی و گلیچ رو بخواید اینا استفاده کنید. البته بازم دیگه در اختیار خودتون و خلاقیت خودتونه که بخواید حالا هر افکت یا آپشن‌های دیگه هم اضافه کنید، ولی اون چیزی که تا الان درست شده معمولا به این شکله. تنظیماتی که من برای در واقع این نوع فیلمبرداری انجام دادم با گوشی A53 بود، A53 سامسونگ و این تنظیماتی که توی تصویر می‌بینید. حتما حواستون باشه توی ساخت سبک در واقع ویدیوهای تایم لپس این چند نکته رو باید در نظر داشته باشید. نکته اول اینکه حتما دستتون نلرزه، یعنی که شما دارین وقتی اگه حرکتی نیست ثابته که هیچی، دوربین رو با پایه تنظیم کردین و تمام و یه سری ترانزیشن خاص روی در واقع ویدیو میبینین که حالا بهتون نشون میدم چیا هستش و معمولا استفاده میشه تو این سبک ویدیو. اگرم حرکتی هست مثلا دارین یک نمای ساختمون رو میگیرین حتما روی دوربینتون روی یا گوشیتون تنظیم کنید که مثلا این قسمت از ساختمون حتما اینجای گوشیم باشه، وقتی حرکت میکنم این زیاد جابجا نشه که وقتی تندش میکنین اون چیزی که مد نظرتون هست واقعا در بیاد توی ویدیو. حتما حواستون باشه که توی تنظیماتی که انجام بدین خودتون به صورت منوال یا دستی تنظیمات رو تنظیم کنید، به صورت اتوماتیک روی دوربین یا روی گوشیتون نذارین تنظیماتو. شاید اگه روی اتو بذارین خودش متناسب با کم رنگ شدن و نورانی شدن آسمون یا سوژه‌تون خودش یه تنظیماتی انجام میده که اون چیزی که ما میخوایم در واقع اون ویدئویی که ما مد نظرمون هست دیگه در نمیاد. حتما تنظیمات رو روی منوال بذارین، حالا چه با دوربین چه با گوشی و بعدش فیلمبرداریتون رو انجام بدین. نکته بعدی این حواستون باشه که برای اینکه بخواید تایم لپستون جذاب‌تر شه از افکت‌های صدایی حتما استفاده کنید. یعنی هر جایی که هستش یه المانی رو نتوند شده. مثلا من توی همین ویدئوی در واقع تیزری که درست کردم جاهایی که داخل مدرسه بچه‌ها دارن میرن سعی کردم مثلا از صدای زنگ مدرسه استفاده کنم که اون حس و با اینکه فیلم تنده ولی صدا آرومه اون حس رو واسه مخاطب بیان کنه و ویدیو برای مخاطب قابل درک تر بشه. این مهمه که بخواد مخاطبمون با ویدیو ارتباط برقرار کنه. و در انتها از همه بچه‌هایی که در ساخت این ویدیو در واقع کمک کردن به بنده از همه تشکر میکنم. اسمو نمیگم یه وقت جا افتاده یه وقت جا بیفته، ولی از همه دوستان تشکر میکنم در کنار من در کنار فیلمبرداری بودن، جاهایی که واقعا خطرناک بود با من اومدن که حالا ویدیوهاشو در طی ویدیو دیدین و از همه دوستان تشکر میکنم. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.